آیا تو با حال کس را دیدی که با تمام وجود برای موفقیت تلاش کنه، اما درست لحظه ای که به قله میرسه همه چیزو با دستان خودش نابود کنه؟ در اوج موفقیت. پولیکرات. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به روایت یکی از مخربترین و رازآلودترین اصطلاحات روانشناختی میپردازیم، عقده پولیکرات، که در زندگی بسیاری از انسانها به چشم میخوره. پولیکرات فرمانروای جزیره ساموس در یونان باستان مردی بود که همه چیز در زندگیش به خوبی پیش میرفت. او با نبوغ نظامی و سیاسی ساموس را به قدرتمندترین جزیره دریای اژه تبدیل کرد. ناوگانش بر دریاها حکمرانی می‌کرد، گنج‌هایش بی پایان بود و هنرمندان و شاعران از سراسر جهان به دربارش می‌آمدند. اما این موفقیت بی‌وقفه پولیکرات را نگران کرد. او به دوستش آماسیس پادشاه مصر نامه نوشت و از خوشبختی پیاپی خود گفت. آماسیس در پاسخ هشدار داد: هیچ کس نمی‌تواند همیشه خوشبخت بماند. خدایان به کسانی که بی‌زیان می‌مانند حسودی می‌کنند. باید چیزی گرانبها را فدا کنی تا از خشم سرنوشت در امان بمانی. پولیکرات تصمیم گرفت گرانبهاترین چیزی را که دارد قربانی کند، انگشتر زمردین خود که نشان قدرت و اقتدارش بود. او با کشتی به دریا رفت و انگشتر را در اعماق دریا انداخت. چند روز بعد ماهیگیران ماهی بزرگی را به کاخ آوردند. وقتی آشپزها ماهی را پاک می‌کردند، انگشتر پولیکرات از درون شکم آن بیرون آمد. پولیکرات وحشت کرد. او فهمید که نمی‌تواند از شانس بی پایان خود فرار کند و این نشانه‌ای از خشم خدایان بود. درست همانطور که آماسیس پیش بینی کرده بود، سرنوشت پولیکرات به تراژدی انجامید. او به دام اوریتس، فرماندار ایرانی در آسیای صغیر افتاد که به بهانه دوستی او را به خاک خود دعوت کرد. پولیکرات با وجود هشدارهای مشاوران و حتی خواب بد دخترش به این سفر رفت. اوریتس او را دستگیر کرد و به صلیب کشید. پادشاهی که از موفقیت می‌ترسید در نهایت خود را به سوی مرگ برد. واژه پولیکرات در یونان از دو بخش تشکیل شده است. پولی به معنای بسیار یا فراوان و کراتس از ریشه کراتوس به معنای قدرت، حکومت یا کنترل گرفته شده است. بنابراین پولیکرات به معنای کسی که قدرت فراوان دارد یا حاکمی که بسیار مقتدر است می باشد. عقده پولیکرات به الگوی روانشناختی اشاره دارد که فرد بعد از رسیدن به موفقیت به صورت ناخودآگاه آن را نابود می کند. این رفتار ریشه در ترس از موفقیت پایدار، احساس عدم شایستگی و نیاز به کنترل از طریق خودویرانگری دارد. این مفهوم در روانشناسی تحلیلی و مطالعات رفتاری مطرح شده و نشان دهنده پویایی‌های ناخودآگاه است که فرد را در چرخه‌ای از شکست، موفقیت، ترک گرفتار می کند. برخلاف کمالگرایی که فرد به دنبال بی‌نقص بودن است، در عقده پولیکرات فرد از موفقیت فرار می کند. و برخلاف سندرم ایمپاستر که فرد احساس می کند شایسته نیست، اینجا فرد از ماندن در اوج می ترسد و آن را تحمل نمی کند. عقده پولیکرات چه نشانه هایی دارد؟ رها کردن مکرر پروژه ها درست قبل از موفقیت، تخریب روابط عاطفی وقتی که به پایداری میرسند، ترک شغل یا موقعیت‌های موفق بدون دلیل منطقی، احساس اضطراب و ناراحتی هنگام دریافت تمجید یا موفقیت، تمایل به خود تحقیری پس از دستاوردهای بزرگ، انتخاب‌های خودویرانگر مانند اعتیاد، رفتارهای پرخطر یا روابط سمی، احساس اینکه خوشبختی زیاد نشانه بدبختی است. کارولین سیلیکو، همسر اول ریکاردو کاکا، میگوید به علت خیانت کاکا یا مشکلات شخصی دیگر در زندگی زناشویی از او طلاق نگرفت، بلکه علت جدایی رفتارهای عالی و شخصیت بی‌نقص کاکا بود. یعنی آیا من این همه خوشبختی رو میتونم تحمل کنم؟ درمان عقده پولیکرات معمولاً ترکیبی است روان درمانی مانند CBT، درمان مبتنی بر شناختی رفتاری برای مقابله با افکار خودویرانگر و باورهای غلط
یا روان تحلیلگری برای کشف ریشه های کودکی و تعارضات ناخودآگاه و همچنین تقویت حس شایستگی از طریق بازسازی باورهای مثبت و پذیرش موفقیت انجام می شود. همچنین تعیین اهداف واقع بینانه به عنوان یک فرایند و استفاده از حمایت اجتماعی مانند گروه درمانی برای کاهش احساس انزوا بخش‌های کلیدی این درمان محسوب می‌شوند. این ترس می‌تواند ریشه در باورهای مذهبی و اجتماعی داشته باشد. در برخی از جوامع موفقیت زیاد با چشم زخم و یا طلسم، جادو و همچنین مجازات الهی مرتبط است و فرد را ناخودآگاه به سمت خودویرانگری سوق می‌دهد. از نظر عصب شناختی، این الگو بیشتر با بیش‌فعالی آمیگدال و قشر اوربیتوفرونتال کورتکس که ارزش تهدیدها را ارزیابی می‌کند مرتبط است. مطالعات در زمینه درماندگی آموخته شده نشان می‌دهد که ضعف در اتصال آمیگدال با قشر پیشانی می‌تواند باعث شود مغز موفقیت را به عنوان استرس تفسیر کند و واکنش فرار یا مبارزه fight or flight را فعال نماید. نتیجه چی میشه؟ خود تخریبی برای بازگشت به تعادل ایمن. استرس حاد که میتواند شامل ترس از موفقیت در افراد مستعد عقده پولیکرات باشد، سطوح کورتیزول، هورمون استرس و همچنین دوپامین را در سطوح بالا افزایش میدهد. این واکنش هورمونی ناسازگارانه قشر پیشانی مرکز تصمیم‌گیری منطقی و کنترل تکانه را مختل می‌کند و اجازه می‌دهد سیستم لیمبیک واکنش‌های احساسی اولیه مانند ترس، کنترل رفتار را به دست گیرد. نتیجه این فرایند عصبی هورمونی می‌تواند تصمیم‌گیری‌های تکانشی، ریسک‌پذیری غیرمنطقی و رفتارهای خودشکنانه باشد که دستاوردها را در طول زمان نابود می‌کند. خوشبختانه به جهت انعطاف‌پذیری سیستم عصبی این الگو قابل اصلاح می باشد. تمرینات ذهن آگاهی می تواند فعالیت آمیگدال را کاهش دهد و ارتباط بین قشر پیشانی و آمیگدال را تقویت کند. نوروفیدبک به تنظیم امواج مغزی مرتبط با اضطراب مانند افزایش امواج آرامبخش کمک می کند. همچنین ایجاد عادات جدید مانند ثبت موفقیت‌ها بدون قضاوت، جشن گرفتن دستاوردهای کوچک و جدا کردن هویت فردی از عملکرد می‌تواند به تدریج مدارهای عصبی جدیدی بسازد که در آنها موفقیت با احساس امنیت همراه باشد، نه ترس. در محیط‌های پر ریسک و پرنوسان مانند بازار بورس، عقده پولیکرات می‌تواند به شدت فعال شود. معامله‌گرانی که پس از یک سری موفقیت‌های پی در پی ناگهان دست به تصمیمات ویرانگر می‌زنند یا سرمایه خود را در معاملات غیر منطقی از دست می‌دهند، نمونه‌های بارز این پدیده هستند. در این افراد موفقیت مالی نه تنها آرامش نمی‌آورد، بلکه اضطراب را افزایش می‌دهد، زیرا مغز آن را شانس موقتی تعبیر کرده و منتظر تلافی سرنوشت می‌ماند. این اضطراب باعث می‌شود فرد برای خاتمه دادن به حالت انتظار وحشت‌آور، آگاهانه یا ناخودآگاه موفقیت‌های خود را تخریب کند تا به منطقه امن شکست بازگردد. عقده پولیکرات در بورس و کسب کار نه یک ناتوانی ذاتی بلکه الگوی آموخته شده است که مغز برای محافظت از فرد در برابر اضطراب موفقیت ایجاد کرده است. شناخت این مکانیزم عصبی روانشناختی اولین قدم برای تغییر است. وقتی که فرد درک می‌کند که تمایل به تخریب موفقیت‌ها نه نفرین سرنوشت بلکه استراتژی ناکارآمد مغز برای کاهش اضطراب است، می‌تواند به طور آگاهانه انتخاب‌های متفاوتی داشته باشد و چرخه خود ویرانگری را متوقف کند. حالا به من بگو، آیا تا به حال شده وقتی که همه چیز داره خوب پیش میره و به موفقیت نزدیک شدی، یک دفعگی همه چیز رو خراب کنی؟ در کامنت ها نظرات خود را بنویس و این ویدیو رو بر دوستانت ارسال کن تا با سابسکرایب کردن این کانال برنامه ها رو دنبال کنند. موفقیت زمانی ماندگار است که از آن نترسیم. فرار از اوج تواضع نیست بلکه خود ویرانگری است. تا درود دیگر، بدرود.